من میخوام حاصل این عبارت رو به دست بیارم. لطفا با دقت به من گوش کن. آ مثبت بی منفی، برای اینکه راحت تر بتونم تحلیلش بکنم مثال میزنم. آقا آ مثبت بی منفی، مثلا آ باشه 3، بی باشه منهای 2. دوست داریم اینجوری بگیم، مهم اینه که آ مثبت باشه، بی منفی هر چی دوست داشتی. حالا آ منهای بی ما میشه 3 منهای منهای 2، میشه 5، علامت مثبت. آ منهای 1 مون میشه 3 آ به از میخوام این آ به اضافه 1، اگر منها بود نمیتونستیم تعیین کنیم. آ به اضافه 1 مون میشه 3 به اضافه 1 4 مثبت 1 منهای منهای 2 میشه 3 بازم مثبت. پس نگاه کن، آ بزرگتر از 0 یعنی مثبت، بی کوچیکتر از 0 یعنی منفیه. حاصل این عبارت رو میخوام بدون قدر مطلقش رو تعیین کنم. اومدم آ رو دادم یه عدد مثبت مثل 3، بی رو دادم یه عدد منفی مثل منهای 2. هرچند که حتی اگر مثبت منفی هم تعیین نمی‌کردیم، مینداختیم این تو، میتونستیم با گزینه ها چک کنیم، اما می‌خوایم کلیشو یاد بگیریم. آ منهای بی 3 منهای 2 میشه 5 مثبته. آ به اضافه 1 3 با 1 4 مثبته. 1 منهای بی 1 منهای 2 3 مثبته. مثبت چطوری میاد بیرون؟ خودش، یعنی اولی میشه خود آ منهای بی، دومی میشه خود آ به اضافه 1، و بعدی میشه خود 1 منهای بی. بچه این 1 با این 1 میره، این آ با آ میشه 2 آ. ضمناً بچه ها منهای بی میشه بی با این بی، منهای بی از بین میره. ناکن منهای بی میشه بی با این منهای بی میره، آ با آ شد 2 آ. 2 آ یعنی کدوم گزینه؟ گزینه 1. پس ببین، به ازای آ مثبت بی منفی داخل هر سه تا قدر مطلق مثبت شد و قرار شد مثبت رو چطوری از بین ببریم؟ خودش بیاد بیرون. اینو بهت گفتم که مثبت از داخل قدر مطلق خودش میاد بیرون، منفی قرینش میاد بیرون. چون اینا مثبت شدن، تک تکشون خودش شد. 1 با این منهای 1 رفت، منهای بی هم با مثبت بی رفت، آ با آ شد 2 یعنی گزینه 1. کامل همه متوجه شدن؟ بچه سوال 2 رو ببینید. گفته اگر x بین 0 و 1 باشه حاصل این عبارت رو تعیین کن. نگاه کن، اینا اگر من بخوام حل کنم تشریحش خیلی طولانیه، ولی برات میگم. رادیکال اولیه بوده رادیکال x منهای 1 xون به توان 2. چرا؟ اولی اتحاد مربع دیگه. من تو پیج اینستاگرامم اتحادها رو در قالب 3 تا فیلم قرار دادم، تو هایلایت ها هم مشخصه. اگر در اتحاد ها ضعف داری حتما تو پیج اینستا، اینجا آیدیش خورده، اینه همینجا که داریم میبینیم پایین سمت چپ، اونجا 3 تا فیلم اتحاد ها رو کامل توضیح دادم. بچه این عبارت بوده x منهای 1 x به توان 2. نگاه کن، اولی به توان 2 x 2، دومی به توان 2 1 بروی x 2، دو برابر اولی در دومی هم که میشه منهای 2. رادیکال دومیه بوده رادیکال x به اضافه 1 x به توان 2. چرا عزیزم؟ اولی به توان 2 میشه x2، دومی به توان 2 میشه 1 به روی x2، دو برابر اولی در دومی. اولی در دومی نگاه کن، x با x میره میشه 1، دو برابر میشه 2. پس زیر رادیکال اولیه بوده x منهای 1 x به توان 2، زیر رادیکال دومیه بوده x به اضافه 1 x به توان 2. بچه هر موقع توان زوج باشه، فرجه هم زوج باشه، عبارت به چه شکلی میاد بیرون؟ قدر مطلق. پس اینو بدونید، توان زوج و فرجه زوج رادیکال از بین میبره، به چه شکلی میاد بیرون؟ قدر مطلق. پس این شد قدر مطلق x منهای 1 x. بعدی میشه قدر مطلق x به اضافه 1 x. حالا میخوایم قدر مطلق رو از بین ببریم. ببین دکتر مهندس، مگه نگفته x بین 0 و 1 باشه؟ یه عدد بین 0 و 1 بگو، مثلا میگیم 1 دوم. اگر 1 دوم بدیم، اولیه میشه 1 دوم منهای 1 به روی 1 دوم یعنی 2. 1 به روی 1 دوم یعنی 2. 1 دوم منهای 2 بشه علامت منفیه. بعدی 1 دوم به اضافه 2 میشه مثبته. بچه ها قرار شد منفی چی بشه؟ کلن قرینه بشه، یعنی میشه منفی x به اضافه 1 x. قرار شد مثبت چی بشه؟ خودش بشه، یعنی خود x به اضافه 1 x. خب نگاه کن،
این میشه منهای x به اضافه 1xم، منهای x منهای 1xم، این 1xم با این منهای 1xم میره، منهای x با منهای x میشه منهای 2x. کدوم گزینه به دست اومد؟ گزینه 4. یه بار دیگه از اول راه حل تشریح شو دارم میگم و الان سریعش هم بهت یاد میدم. ببین اینجا هم تشریح هم تستی همه رو فول کار میکنیم. من میام میگم عبارت زیر رادیکال اتحاد مربع بوده x منهای 1x به توان 2، اولی به توان 2 x2، دومی به توان 2 1 به روی x2، دو برابر اولی در دومی x با x میره، چی میمونه؟ 2. این بوده x به اضافه 1x به توان 2. نگاه کن عزیزم، اول ننویس لطفا، اولی به توان 2 x2، دومی به توان 2 1 به روی x2، دو برابر اولی در دومی x با x میره، 2 میمونه. اینهاش توان 2 فرج 2 به چه شکلی میاد بیرون؟ قدر مطلق. یادت نمیره توان 2 فرج 2 به چه شکلی میاد بیرون؟ قدر مطلق. اینم 2 و 2 به شکل قدر مطلق. حالا من باید تعیین کنم داخل قدر مطلق مثبت یا منفی. چرا؟ چون گفتیم از داخل قدر مطلق مثبت خودش میاد بیرون.